اصلا در نکنه خدا بعد اگه بهش میگفتی تو میشه همینجوری
ببین مثل متولدی 85 و 30 سالش شده تو این بیا اینجا ببینم. چرا؟ من دیدم برگردی شروع شده الان جا داریم غذا حاضره نون و کباب داغ هم داریم گفته بودیم تو
چادر نه معیار رو بلش چهار تا از بفرمایید. بهتی به جون خودم خیلی چیز خاصی می‌گم. خودت هم خواسته. نه. پایین نکنم من پارسال 100 دادم انفاش 24 برابر 4 برابر دست نده اولی من که چیز نمودم ولی شما
الان بنفشا کرد حالا اومد مثلا شکرم چی؟ زنگ زدی خوب پیرمرده بود اینجوریه نه جلو حالا دیگه دفعه دیگه نگه مواجه سرکه رو جمع خواهد باقره شرقم نمو